قبل از اینکه به صورت کامل بخوایم بریم سراغ پوزیتیویسم، حتما ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش رو بزنین و برام کامنت بذارید و نظرتون رو بنویسید. مثل اینکه واقعا این جریانات برای یوتیوب اهمیت داره و به پیشرفت ما بیشتر کمک میکنه. پس بریم سراغ ادامه. پوزیتیویسم یعنی چی؟ پوزیتیویسم یا اثبات‌گرایی یه دیدگاه فلسفیه که میگه فقط چیزایی که میتونیم با چشم ببینیم، آزمایش کنیم یا اندازه‌گیری کنیم واقعی و علمیه. چیزایی که قابل مشاهده نیستن مثل روح، خدا یا مفاهیم فلسفی خیلی پیچیده، علمی نیستن و نباید زیاد دربارشون بحث کرد. ولی اگه بخوام ساده‌تر بگم، اگه یه چیزی رو نتونیم ثابت کنیم یا آزمایشش کنیم، نمیتونیم بگیم که واقعیه. مثلا میگن انرژی مثبت وجود داره، اما چون نمیتونیم اندازش بگیریم، نمیتونیم حسابش کنیم. پوزیتیویستا میگن که این ادعا علمی نیست. اگر بخوایم دقیق بگیم پوزیتیویسم از کجا اومده، این فلسفه رو یه آدم به اسم آگوست کنت توی قرن 19 معرفی کردش. کنت گفتش که انسان‌ها برای درک دنیا 3 مرحله رو میگذرونن. مرحله اولش خداپرستیه. وقتی که همه چیز رو با خدایان توضیح میدادن. مثلا میگفتن رعد و برق کار زئوسه. مرحله 2 مرحله فلسفه بود. وقتی شروع شدش که با مفاهیم پیچیده‌ای مثل نیرو یا جوهر اومدن فیلسوفا دنیا رو سعی کردن توضیح بدن. مثلا گالیلی که از اون بزرگترین دانشمنده بودش که توی قرن 17 زندگی میکرد و این نظریه خیلی انقلابی عجیب و غریبی داد توی نجوم و فیزیک. این جریان باعث شدش که یه چالش خیلی بزرگی هم بخواد با کلیسا براش اتفاق بیفته دیگه. اومد روی نظریه خورشید مرکزی نیکولاس کوپرنیک اومد صحبت کرد، ازش حمایت کرد. جوری اومد گفتش که آقا زمین داره دور خورشید میچرخه، برخلاف اون نظریه‌ای که میگفتش که آقا زمین اصلا خودش مرکز و این جریانات هم همه کلیسا و این ادیان پذیرفته بودنش. تو سال 1610 خب گالیله اومد تلسکوپ رو اختراع کرد. بعد از اونم تو 1632 اومد همین جریانات خورشید و زمین اومد راجبشون صحبت کرد و همین باعث شدش که خیلی کشیشا حال نکنن با این جریان. باعث شد که خیلی عصبیشون بکنه. به خاطر همین جریان هم رفت تحت محاکمه خیلی عجیب و غریبی که بهش گفتن یا توبه کن یا میندازیم تو آتیش به عنوان جادوگر، یا کسی که مرتد شده. که حالا گالیله بنده خودم گفت اینا نمیفهمم، من سر یه دونه علم نخوام خودمو بکشتم بدم. اونجا بودش که توبه کرد و جون خودش رو نجات داد. مرحله سوم علم بود که گفتن باید با مشاهده و آزمایش بفهمیم که دنیا دقیقاً داره چی جوری کار میکنه. در مورد اصول پوزیتیویسم اگه براتون بخوام بگم، اولین نکته اینه که فقط چیزهای قابل مشاهده ان که مهمن. یعنی چیزی که نتونی ببینی یا حسش کنی ارزش بحث کردن هم حتی نداره. مثلا اگه کسی بگه یه موجود نامرئی کنار ماه ولی نتونه نشون بده یا اثباتش بکنه، پوزیتیویسم کلا این حرف رو قبول نمیکنن. مثلا آیزاک نیوتن که از اون دانشمندایی بودش که میتونیم ما بذاریمش تو زمره پوزیتیویستا. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه نیوتن اومد با مشاهدات دقیق و آزمایشاش اومد قوانین طبیعی رو یه جوری کشف کرد دیگه. مثلا وقتی درباره گرانش صحبت میکرد، با مشاهدات حرکت سیاره و میوه که از درخت افتاد فهمید که همه اینا تحت تاثیر یک نیروی گرانش مشترکن. این رویکرد دقیقاً داشت با اصول پوزیتیویستی همسویی میکرد. اون میگفتش که فقط چیزایی که میتونیم ببینیم و اندازه گیری کنیم یه جوری معتبرن. نیوتن کلا به تبیین غیر قابل آزمایش و متافیزیک مثلا توجهی نمیکرد دیگه. اون میاد میگفتش که آقا به جای اینکه ما بگیم چرا گرانش وجود داره، فقط توضیح میدیم که آقا چه جوری این نیرو کار میکنه و چه تأثیری روی اجسام داره. دومیش متافیزیک ممنوع. یعنی چیزایی که مثل آفرینش جهان یا زندگی بعد از مرگ که نمیتونیم آزمایششون کنیم اصلا بحث علمی حساب نمیشن. سومیش هدف علمه، یعنی پیشبینی و کنترل. این باید به ما کمک بکنه که آینده رو پیش بینی بکنیم و اتفاقات رو تحت کنترل بیاریم درشون بیاریم. مثلا قوانین فیزیک به ما کمک میکنن که بفهمیم موشک کی و چجوری به فضا قراره بره. حالا بریم پوزیتیویسم رو توی زندگی واقعی در نظرش بگیریم و توضیحش بدیم. پوزیتیویسم روی زندگی روزمره خیلی تاثیر داره. مثلا علم پزشکی. وقتی که مریض میشیم، پزشک با آزمایش‌ها و مشاهده‌ها دنبال علت بیماری ما میگرده و درمان مناسب اون رو سعی میکنه که
پیدا بکنه. مثلا اگر بگن که یه طلسم باعث شده که بیماری اینجوری بشه، پوزیتیویستا میگن که باید شواهد علمی نشون بده تا این حرف ثابت بشه. یکی از اون نقدایی که بهش وارده که به نظر من میتونه درستم باشه اینه که راجع به احساسات و ارزش‌ها نمیتونن صحبت کنن. اونا فقط راجع به چیزایی که اندازه‌گیری میشن و مهمن صحبت میکنن. مثلا عشق و هنر و اخلاق اصلا براشون جایگاهی نداره انگار. دومیش اینه که زیادی خشک و سخت گیرن. بعضی فیلسوفا میگن که دنیا فقط علم و آزمایش نیست، بلکه باور و فرهنگ هم نقش بزرگی تو این جریانات دارن. به طور کلی پوزیتیویسم به روشی برای نگاه کردن به دنیاه. یه جوری فقط داره میگه چیزایی که میتونیم ببینیم و آزمایش کنیم مهمن. چیزایی که غیر قابل مشاهده و اثباتن اصلا کلا ارزش علمی هم برای ما ندارن. این فلسفه کلا کمک کرد که علم پیشرفت بکنه و همه زندگی رو نمیشه باشه یه جوری توضیح داد دیگه. یه بخش خیلی مهمی که اتفاق افتاد پوزیتیویسم منطقی بود. توی قرن 20 گروهی از فیلسوفا به نام حلقه وین پوزیتیویسم رو به یه سطح بالاتری هم بردن و گفتن هر جمله‌ای که نتونی با علم و آزمایش اون رو تایید یا رد کنی بی‌معنیه. این گروه تمرکز زیادی روی زبان علمی داشت. مثلا میگفتش که اگر کسی بگه که جهان همیشه وجود داشته، حلقه وین میپرسه که چی جوری میشه این حرف رو آزمایش کرد؟ اگه آزمایشی براش نباشه پس این جمله کلاً بی‌معنی. پوزیتیویسم و علوم اجتماعی هم رابطه تنگاتنگی داشتن. فقط درباره علوم تجربی مثل فیزیک یا شیمی نمیاد حرف بزنه. توی علوم اجتماعی هم تاثیر خیلی زیادی داشته. مثلا جامعه شناسی و پوزیتیویسم اینجوریان که باید رفتار انسان‌ها رو با داده‌های واقعی و قابل اندازه‌گیری بررسی کنیم، نه فقط با تفسیرهای شخصی یا ذهنی. مثلا فرض کن بخوای بفهمی که چرا مردم یه شهر خاص کمتر ورزش میکنن. پوزیتیویستا میگن باید با آمار، پرسشنامه و داده‌های واقعی این موضوع رو بررسی کنی، نه اینکه بخوای برای خودت حدس و گمان داشته باشی. کلا پوزیتیویستا تاثیر زیادی داشتن، مثلا تأثیری که روی فلسفه علم هم حتی ایجاد کردن. فیلسوفای مثل کارل پوپر از دل پوزیتیویسم ایده‌های جدید رو گرفت بیرون کشید. پوپر گفتش که به جای اینکه دنبال اثبات نظریه باشیم، باید دنبال ابطال پذیری باشیم. یعنی دقیقاً چی؟ یعنی دقیقاً باید نظریه طوری باشه که بشه آزمایشش کرد و در صورت غلط بودن هم حتی بشه ردش کرد. مثلا نظریه که میگه هر اتفاقی که میفته به دلیل خواست کائنات نمیشه خب ابطالش کرد. پس از نظر پوپر اصلا علمی هم نیست. پوزیتیویسم توی زندگی و تکنولوژی هم حتی دست گذاشته. یکی از دلایل پیشرفت تکنولوژی همون نگاه پوزیتیویستی به دنیاه. یعنی هر چیزی که بتونی اندازه‌گیری و آزمایش بکنی میتونی بهبودش بدی. مثلا توسعه کامپیوترها با آزمایش‌های دقیق توی فیزیک و ریاضیات انجام شده. هوش مصنوعی بر اساس داده‌های واقعی طراحی اومده شده. حالا اگه بخوایم راجع به پوزیتیویسم و مرزهای دانش صحبت کنیم، باید بگیم که اومدن به ما کمک کردن که علم رو از خرافات جدا کنیم، ولی همیشه نمیتونه مرزهای جدید رو بشکنه. مثلا درک مفاهیمی مثل آگاهی یا شعور هنوز فراتر از ابزارهای علمی امروزه، یا سوالایی مثل چرا جهان به وجود اومده. این رو نمیتونه علم دقیقاً الان بهش جواب بده. حالا به طور کلی اگر ما بخوایم یه جمع‌بندی ازش بکنیم، بعد بگیم که پوزیتیویسم مثل قطب نماه که ما نشون میده چجوری از تجربه و علم باید استفاده کرد. اما نمیشه همه زندگی رو فقط از این دیدگاه دید. بعضی چیزا مثل اخلاقیات، احساسات و معنای زندگی هنوز از دستش خارجن و ابزارهای دیگه هم نیاز داریم ما تا بتونیم زندگی رو درک کنیم. مرسی که این ویدیو رو دیدید. من ویدیوهای دیگه‌ای در رابطه با دیدگاه‌ها و دستگاه‌های فلسفی و تفکراتی براتون ساختم که میذارم اینجا بالا لینکشو و برید نگاه کنید و هر چیزی که براتون سوال ایجاد کرده بود احتمالاً اونجا پیدا می‌کنید یا در آینده خواهم ساخت. پس حتما ویدیو رو لایک کنید تا از من حمایت بشه و حتما کانال رو سابسکرایب کنید و برام کامنت بذارید. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.